اگر اشتباه جلو پسرم میگرفتم میگفتم نرو مادر همینجا باش. واقعا هم شاید حرفمو گوش میداد نمیرفت، اشتباه کردم. چند سال رفتن؟ الان 20 سال. 20 سال. دو تا گربه داشتم ولی اکثر رفیقام ازشون بپرسی فکر میکنم من یه دونه گربه داشتم. یکی از گربه‌هام یکی از بی‌ذات‌ترین موجوداتی بود که تو زندگیم دیدم. حالا راجبش صبر کنم، ولی بعضی از مواقع اونقدری که اون لحظه مثلا کنترل خودم از دست میدم یا نمیتونم با مثلا منطقم تصمیم بگیرم و احساساتم دخیل میشه توی اون شرایط، دیگه از کنترل من خارج میشه. تا حد زیادی بعضی مواقع میتونم اینو کنترل کنم و اوکیش کنم، ولی بعضی مواقع یه سری اشتباهاتی باعث میشه که همون لحظه هم نتونی مثلا اون احساساتو کنترل کنی. و میگیم بزرگترین اشتباهی که توی زندگیتون انجام دادید چی بوده؟ چی اولین چیزی که به ذهنتون میرسه چی بود؟ حاجی رفاقت رفاقت‌های اشتباه. یه سری آدم‌ها واقعا خیلی اشتباه بود. آره. آدم تو سن زیر 20 هم خیلی از رفیقا الگو میگیره، نگاه میکنه. آدم مثلا با یه سری‌ها رفیقه دوست داره دور شلوغ باشه ولی مثلا انقدر ضربه میخوره یه تایمی به بعد میگه بذار همین یکی دو نفری که هستن باشن. اینجوری خیلی بهتره. میگم تنهایی بهتره. چه برسی یکی دو نفر. آفرین. تنهایی واقعا خیلی اوکی تره نسبت به قبل. شما چی؟ من رشته‌مو اشتباه انتخاب کردم. رشته چیه؟ رشته الکترونیکم. علاقه‌ای نداشتم با شدم رفتم. فقط سر این که کامپیوتر پر بود. یعنی هیچ جا نتونستم ثبت نام کنم. اشتباهی همینجوری نمیتونی سب بدی بری بعد سال بعد ترم بعد کامپیوتر؟ نه دیگه واقعا یه سال زیاده بخوای سب بدی. اصلا چرا به جایی که سب بدی یه کار اشتباهی که از همون اول خودت هم علاقه نداشتی انجام دادی؟ فکر کردی اصلا به این؟ اشتباه فکر نکردیم بهش. چون فکر نکردی اشتباه. بعد مثلا چیکار کردی برای جبرانش؟ همینجور رفتی جلو یا یه جای متوقفش کردی؟ قرار متوقف شد. یه برای دانشگاه قرار رشته دیگه ای برم. همون کامپیوتری که دوست داری؟ کامپیوترم بعدش فهمیدم خیلی به درد نمیخوره دیگه. میخوام برم زبان. رشته زبان. مترجمی زبان. انگلیسی. بله. بعد باش چیکار کنی؟ مهاجرت کنی، تدریس کنی، کار کنی، چیکار کنی؟ والا فقط یه مدرکی بگیریم. فقط دنبال مدرک بود. سربازی نریم. فرار از سربازی میری یه رشته‌ای که حالا پر بشه وقت. ها دیگه. شما میری سربازی؟ من یکیشو بخوام مثال بزنم توی درس خوندن بود. درس خوندن ما یه زمانی جو حاکمی بود که خیلی بچه‌هایی که دور برمون بودن اهل درس نبودن. ما هم به تبعش آنچنان که باید اون رشته‌ای که می‌خواستیم بخونیم و نخوندیم. رفتیم ورود کردیم به دانشگاه توی رشته‌ای که نه بازار کار داشت، فقط یه اسمی داشت. اونو تموم کردیم ولی خب تو وسطاش هم باز فهمیدیم مجبور شدیم اونو تموم بکنیم، باز دوباره برگردیم بیایم اون رشته‌ای که باید بخونیم و شروع کردیم بخوندن. دلیلش هم این بود که وارد یه جو دیگه شدیم، دور و بریامون آدماش عوض شد، ما هم به تبعش تونستیم اون درس رو بخونیم. یه خورده اذیت میشه آدم تا بخواد اون درس رو تموم بکنه، حوصله به خرج بدی، بالاخره 4 سال عمر کمی نیست. به خاطر همین برگشتیم شروع کردیم بخوندن. الان که شاید سالها ازش میگذره میگید یه خورده مشکل بود، ولی واقعا یه چالش فوق‌العاده زیاده بود. زیاده. چون که 4 سال رفتید بعد میخواد دوباره برگردید، بعد خودتون یه جنگی با خودتون دارید، یه جنگی با دیگران. اینو چجوری حلش کردین؟ این هم باز با صبر و حوصله، چون زمانی که اولین دوره لیسانس رو من خوندم مجرد بودم، ولی دوره دومی رو نه، متأهل شده بودم، یه بچه هم داشتم خدمتت عرض کنم، هم مغازه رو داشتم هم درس رو میخوندم. بالاخره بعضی ها زیر این باره دوام میارن، حوصله‌شون هم دارن، تموم میکنن، بعضی اصلا سمتش نمیرن. متاسفانه اشتباه بزرگیه که تو جامعه، نه فقط تو جامعه، خیلی زیاده، مثالش هم زیاده.
حوصله به خرج نمیدن که برگردن تموم بکنن، به همین راه خودشون متاسفانه ادامه میدن. زندگی هم به قولن جنگه، شما اگر توی جنگت پیروز نشی زیر دست پا له میشی. مثال قشنگی بود. تو جنگ هم گاهی اوقات باید عقب نشینی کنی، استراتژی رو عوض کنی. بعضی چیزا دست خود آدم نیست، باید بعداً پله پله درست کنه. این که گفتید یعنی اشتباه هر فردی میکنه، مهم اون جبران کردنه، اون قدم بعدی. جبرانه، آره، چون این جبرانه هست. اینی که میخوری زمین برمیگردی دوباره شروع میکنی، اصلش اینه. بله اگر بخواد زمانه همینجوری بگذره، بله ماشاءالله همه تو روال خودشون پیش میرن، پولدار میشن، خانواده تشکیل میدن، کاری که دلشون بخواد انجام میدن، ولی خب نیست. آره اسکلوف باشی. متاسفانه بعضیا اینقدر قدن میگن یه کاری دیگه شد دیگه، همین رو ادامه میدیم. مهمی که حالا به پایان برسه. پذیرفتن اشتباه خودش بزرگترین پیروزیه. متوجه میشی که باید برگردی. یه عده متاسفانه بر نمیگردن. بزرگترین اشتباهتون چی بوده توی زندگی؟ تا حالا بهش فکر کردید؟ اشتباه نمیدونم چه اشتباهی کردم، فکرش بکنم نمیدونم چه اشتباهی کردم. اشتباهم اینه که بچه‌م می‌خواست بره خارج، با جلوش میگفتم نمیذاشت بری که حالا دوریشو تحمل کنم. اشتباهم این بوده. اگر اشتباه جلو پسرم میگرفتم میگفتم نرو مادر همینجا باش، واقعا هم شاید حرفمو گوش میداد نمیرفت. اشتباه کردم. چند سال رفتن؟ الان 20 سال. 20 سال. بعد چند سال یه بار میبینینشون؟ تا حالا رفتین پیششون یا اونا اومدن؟ یه مرتبه ولی اونشون 2-3 مرتبه اومدن، ولی حال دیگه تشکیل خانواده دادن، بچه دارن، نه به کار زندگیش میرسه، خیلی فرصت نداره که بیاد. واقعا 20 سال خیلیه. چجور تحمل کرده؟ حالا چی بگم؟ من میگم که بزرگترین اشتباه همین بوده، نه این اشتباه. خب بعد اگر حالا به فرض 20 سال پیش زمان به عقب برمیگشت، گفتید که جلوشو میگیره، بعد شاید پشیمون نمیشدید؟ میگفت من اگر میرفتم زندگی بهتری داشتم. همون فکر همین هست، هم اشتباه همین که فکر میکنیم، مثلا میگیم اگر بهشون بگیم نرین، میگن حالا تو گذاشته بودی من برم، حالا خود زندگیم خیلی بهتر بود. این هست، درسته؟ این هم میگن با آدم، به خاطر هم آدم هیچی نمیگه، باید تحمل کن. باید تحمل. تصویری که باشون حرف میزن. هر شب خیلی عالیه. 2 بچه داره، این نبینم دیگه هیچ. حتما توی ویدیو هم شاید ببینن تصویر شما رو الان که با ما حرف میزنید. دیگه به جز این چیز به ذهنم نمیاد واقعا که بخوام میگم اشتباه خیلی سنگین بوده، نه. چون عزیزترین کستون فرزندتون بوده و مدام به اون فکر میکنید دیگه. واقعا. امیدوارم به زودی هم دیگر ببینید. انشاءالله، از دعای شما انشاءالله. خیلی ممنون. بزرگترین اشتباه زندگی من به نظرم توی بحث بیزینس بوده که هیچ وقت هدفی نداشتم و دوست داشتم که خیلی زود به موفقیت برسم و از یه جایی به بعد با هدف گذاری و برنامه ریزی تایمایی که پرت می شده، تایمایی که دست می دادم رو الان خیلی بهینه تر ازشون استفاده می کنم و خیلی موفق تر عمل می کنم. در گذشته خب زمان زیادی رو از دست می دادم و یکی دیگه از اشتباهاتم هم این بوده که خیلی حالا بچهای همسن سال ما دوست دارن که خیلی زود به موفقیت برسن و منم خب این اشتباه رو داشتم. توی بیزینس های مختلف ورود می‌کردم و دوست داشتم که یه شب موفقیت برسم، ولی خب جلوتر متوجه شدم تا اصلا داستان این نیست. باید هدف گذاری کرد، باید زمان گذاشت و اگر آدم یه کاری رو شروع کرد تا به نتیجه نرسه اون رو رها نکنه. به نظر من این اتفاق میفته، یعنی نتیجه میگیره انسان، یعنی موفق میشه کسانی که توی یه رشته، توی یه صنعت ورود میکنن و تا زمانی که به نتیجه نرسیدن با برنامه ریزی دست نمیکشن. متاسفانه جوانات خیلی زود تسلیم میشن. به نظر من این اشتباه رو داشتم دیگه، بارها و بارها وارد رشته‌ها و صنعت‌های مختلف شدم و به خاطر اینکه خیلی زود می‌خواستم نتیجه بگیرم متاسفانه باختم دادم، سوخت دادم، ضرر دادم و متضرر شدم. خدا رو شکر الان خیلی خوبه. الان سوال هاست که
یه هدف رو مشخص میکنم، برنامه ریزی میکنم براش و برای زمان میذارم در طول روز و نظم خیلی مهمه. نظم خیلی مهمه. هر روز روزانه وقتی این کار من انجام میدم نتیجهشو میبینم. بعد از 6 ماه، بعد از 1 سال، نتیجه هم ماهیانه یا مثلا هفتگی مشخص نمیشه. یه تایمی که میگذره شما یهو متوجه یه نتیجه بزرگ و شگرفی توی زندگیتون میشید. این چیزی بوده که اشتباهی بوده که من خیلی این اشتباه رو تکرار کردم و الان خدا رو شکر خیلی بهتره. الان خیلی موفق‌تر عمل میکنم. هدف، برنامه‌ریزی و نظم. بعد خیلی تایمم هم دست نمیدم. همیشه هم زمان دارم، ورزشم هم میکنم، کارم هم انجام میدم. فقط به خاطر همون نظم و برنامه‌ای که در طول روز برای خودم اومدم اعمال کردم. خیلی هم عالی. این چیزی که گفتید واقعا حالا بشم گفتید که گوشزد کردید که نه تنها من، مشکل بقیه هم سن و سالای ما هم هست که چیه؟ میخوان در کمترین زمان ممکن به اون هدفی که خودشون برای خودشون گذاشتن برسن. نه تنها شما، منم اینجوری هم، اینا که دارن راه میرن اینجا هم اینجوری هن واقعا. مهم اینه که خودمون با خودمون یه جو کنار بیایم. گفتید برنامه ریزی، هدف، نظم، دیسیپلینی که از وقتی که گذاشتید به موفقیت رسید. حالا هنوزم میگید توی مسیرید ولی باز یه دستاوردهایی داشتید. دقیقاً همینطوره. اصلا نتیجه زود متوجه نتیجه زود به دست نمیاد. شما زمانی که هدف گذاری میکنی با برنامه پیش میری روزانه برای هر کاری که داری انجام میدی. تو ورزش هم همینه. بعد از 6 ماه، بعد از 1 سال شما نتیجه رو میبینی. توی بیزینس نیاز به زمان بیشتری داره و گاهن اصلا جلو رو نمیبینی. وقتی میای جلوتر یهو مثلا یه دری برای شما باز میشه، یه مسیری برای شما باز میشه و یه اتفاق قشنگی براتون میفته. اکثر بیزینس برای موفقی که ما بررسی میکنیم میبینیم که سال‌هاست هر روز مسابقه کریستیانو رونالدو توی نشست خبریش داشتن یه مدت پیش گفت که من الان نقشه راه رو به شما میدم، شما اگه میتونید طبق اون دیسیپلین، طبق اون نظم پیش برو. و اینه که من سالها موفق بودم توی حالا رشته خودم و بهترین هستم توی جهان و دقیقاً همینه. اصلا اینطور نیست که ما یه شبه قرار موفق بشیم، یه شبه نتیجه بگیریم. و این اشتباهی بود که من بارها انجام دادم و برنامه ریزیم. اگر که ما برنامه ریزی نداشته باشیم اصلا ذهنمون بهمون اجازه نمیده که بریم سراغ کارمون. یعنی من اگه برنامه ریزی نداشته باشم نه ورزش میکنم نه سراغ بیزینس هم میرم. چرا؟ چون که ذهن فکر میکنه که تایم زیادی داره. زمانی که من براش برنامه میدم، من بهش پروگرام میدم، خب در طول روز نیم ساعت برای بیزینس هم، 1 ساعت برای ورزشم، به فرض مثال مجبورش میکنم که همراه با من بیاد قدم به قدم. اینه که الان خیلی راضی هستم. هم به تفریح هم میرسم، هم به ورزش هم میرسم، هم بیزینس هم روز به روز پیش میره و این بیزینس روز به روز گسترده تر میشه. و همه بیزینسمن‌ها همینن. تو شهر خودشون، بعد تو کشور خودشون، بعد میرن برای بین‌المللی شدن. دقیقاً. اتفاقا نکته خوبی بود. گفتید تا اون برنامه ریزی نداشته باشید اصلا آدم بلند نمیشه. یه کتاب من داشتم میخوندم در مورد همین موضوع، میگفت که به یه نفر میگن بلند شو. چند بار گفتم، بعد گفت چیکار کنم بلند شم؟ گفت ذهنم همینه. تا بهش نگی چی کار کنه اصلا بلند نمیشه که بخواد اون کار رو انجام بده. اون برنامه ریزی هدفه. خیلی عالی بود. صحبت دیگه اگر داشتید ما سراپا گوش. همین که بچه‌ها حالا هم سن و ساله ما به هیچ وجه دنبال یه شبه موفق شدن، یه شبه پولدار شدن نباشن. یه راستایی رو، یه شاخه‌ای رو انتخاب بکنن، هدف گذاری بکنن، برنامه ریزی داشته باشن، دیسیپلین و نظم داشته باشن و ادامه بدن تا به نتیجه برسن. با شکست‌های کوچیک تسلیم نشن. به نظر من این نتیجه میده. خیلی عالی. ممنون از شما، متشکرم. فقط تا صدا تموم. اسم عطرتون چیه؟ نمیدونم بخدا. من بعد دوستی دارم از فروش. سوالم از شما اینه که به نظر خودتون بزرگترین اشتباهتون توی زندگی چی بوده یا چیا بوده و تا حالا بهش فکر کردید که جبرانش کنید یا جبران کردید اون اشتباه؟ حالا فرقی نداره نسبت به خودتون بوده اون اشتباه یا دیگری. بگیرمش؟ حالا شما راحت. اوکی. بزرگترین اشتباه زندگی من این بوده که خیلی سریع تصمیم میگیرم و اینکه توی شرایطی که نباید یه تصمیم اشتباه میگیرم، یعنی در واقع به شکل هیجانی تصمیم میگیرم و این باعث میشه که باعث اشتباهات بیشتری توی زندگی من شده.
تلاش من این هستش که بتونم این هیجانات تا حد زیادی کنترل کنم، ولی توی بعضی از مواقع و موقعیت‌ها باعث میشه که اینا از حتی کنترل خودم خارج بشه. این هستش. بعد این که گفتین تلاش کردید که یه خورده صبرتون رو بیارید بالاتر، یه خورده بهش فکر کنید، حالا هر چیزی نسبت به کاری که میخواید انجام بدید، یکی باهاتون صحبتی کرد، عکس العملتون روش کار کردید، کتابی بخونید، یه کاری بکنید که بهتر بشید، اون رفتاری که به نظر خودتون اشتباه است. به شکل کلی کتابی در این زمینه نخوندم که بخواد به من کمک کنه که مثلا حالا صبر بیشتری داشته باشم و یا حالا توی شرایط حساس تصمیم نگیرم، ولی توی بعضی از شرایط که حالا میدونم که دیگه راه چاره این اشتباه هم میدونم چیه، اینه که اون لحظه اون حرف رو نزنم، اون کار رو نکنم و حالا راجبش صبر کنم. ولی بعضی از مواقع اونقدری که اون لحظه مثلا کنترل خودم رو از دست میدم یا نمیتونم با مثلا منطقم تصمیم بگیرم و احساساتم دخیل میشه توی اون شرایط، دیگه از کنترل من خارج میشه. تا حد زیادی بعضی مواقع میتونم اینو کنترل کنم و اوکیش کنم، ولی بعضی مواقع یه سری اشتباهاتی باعث میشه که همون لحظه هم نتونی مثلا اون احساساتو کنترل کنی و به خودت مسلط باشی. حالا هر چقدر تلاش کنید در میره دیگه. خیلی هم عالی، ممنون از شما و وقتی که گذاشتید. مرسی، متشکرم. اعتماد، اهمیت و بها دادن به خیلیا. آدمای اشتباه. نه لزوما آدمای اشتباه، شما بگو به یه حیوان اشتباه. جدی میگم، من 2 تا گربه داشتم ولی اکثر رفیقام ازشون بپرسی فکر میکنم من یه دونه گربه داشتم. یکی از گربه‌ام یکی از بی‌ذات‌ترین موجوداتی بود که تو زندگیم دیدم، ولی یکی از گربه‌ام یکی از قشنگ‌ترین اتفاقای زندگیم بود که متاسفانه مجبور شدم واگذارش کنم به یه دختر خانم دیگه، چون از یه دختر خانم گرفتم یه دختر خانم دیگه. خب حالا از این چه نتیجه گرفتید؟ یعنی نسبت به یکی خیلی خوب بودید، نسبت به یکی بدی، یا دوتاش خوب بودید؟ اون یکی ذات مهمه. ذاتی معلومه مهمه. ببین بهترین ارتباط کشورهای دنیا شاید بگیم از نظر سیاسی بوده باشه، ولی بالاخره یه ذاتی پشت 2 تا آدمی بوده که 2 تا رو با هم کانکت کردن، 2 تا کشور، ولی مربوط میشه به ذات 2 تا آدم. چه برسه بخواد راجع به روابط ساده من و شما بخوام صحبت بکنیم. یعنی انقدر کلان هم بستگی داره به افرادش که با هم در ارتباط باشن. نه انقدر کلان که گفتید کشور، در حد کشورم با ذات اون 2 تا آدم یا یه جمعیتی که روبرو هم هستن تاثیر داره. نمیخوام تخصصش بگم ولی واضحه. شما ببین یکی از ساده ترین چیزایی که میخوام بگم مثلا شما یه خانواده رو درست بکن، میگی که دونه دونه اعضای خانواده رو اوکی بکن. میخوای بگی یه محله رو اوکی کن، میگی خانواده محله رو اوکی کن. میخوای یه شهر رو اوکی کنی، محله ها رو اوکی کن. باز تهش بگیره از خود آدم شروع میشه، پس میشه از ریزترین، پس میشه هم 2 تا کشورم بگی 2 تا آدم نشد میگیره. شاید از نظر سیاستی بگی آره مردم اون کشور اومدن اون یارو رو انتخاب کردن، ولی بازم اون ذات اون یارو بوده، بازم عقل شعور اون یارو بوده که پتانسیلش رو داشته یا نداشته. جالب بود. گفتید از بها دادن زیادی به افراد حتی حیوونا پشیمونید. آیا کلا دیگه زندگیتون اینجوری کردید کنترل شده رفتار کنید؟ به شدت. به خاطر همینه که ارتباط اونجوری که مثلا شاید یکی انتظارش داشته باشه به راحتی نمیتونم بگیرم. تو اصلا کاری به دخترش نداشته باشه، پسرش. آره یه مثلا یارو از نزدیک که میخواد با هم رد شه، به قول خودمون علی در جریانه. چی شده؟ به این سادگی ها نمیتونم با یارو ارتباط بگیرم، نه که مثلا مشکل داشته باشم باش، نه سعی میکنم تو ذهنم حداقل کلی ویدیو یا راجع به یارو ضبط کنم، بعد بشینم ویدیوهای ضبط شدهشو مرور کنم که ببینم حالا لایقش هست، به درد میخوره یا نمیخوره. بعد براتون مهم نیست فکر کنن آدم سختیه، آدم یه جور میگن مغروره، محل میذاره، اصلا براتون مهم نیست بگن؟ فاقد اهمیت.
اصلا دیگه براتون مهم نیست چی میگن در رابطه. هر چی میخوام بگم. اون که بالاخره بخوای باش کانکت بشی میشی، مهم نیست مثلا اون چه فکری میکنه، یا اگر بخواد با هم اوکی بشین، چه گفتی دختر چه پسر، اون رابطه دوستی رو باش برقرار کنی، اون دیگه تو رو پیدا کرده. همونطور که تو میگی یه ویدیویی ازش در میارم، آنالیزش میکنم، بیشتریه. آره پارامترها رو در نظر میگیرم، بعد باش مثلا بیشتر صحبت میکنم، گرم میگیرم، اونم شاید همچین شخصیتی داشته باشه. من کاریزماتیکی نیستم که بخوام این لفظی که الان میخوام به تو بگم و مثلا بگم من دقیقا این شکلیم، ولی از نظر من بهتر اونجا میشه که بقیه بیان کانکت بخوام باهات بشن، بعد از بین تو گزینه‌ها رو انتخاب کنی که حال میکنم با کدومش. این جذاب‌تره تا بخوای بگی حالا من چجوری رفتار کنم که با این یارو اوکیشم خوب نشد، فاقد اهمیت. دوست داری انتخاب کنی تا انتخاب بشی. 100%. ممنون از شما. متشکرم. حرف دیگه ای دارید؟ اشتباه دیگه زودتر باید سعی میکردم تو زندگیم استقلالمو پیدا کنم. مستقلیه منظورم از نظر رفتاری نیست، از نظر دقیقاً یعنی زندگی کردنه، از نظری که وسیله زیر پاتو چجوری خودت بگیری، خونتو چجوری خودت بگیری. از صبح که از خواب بلند میشی مستقل بشید، چه توی غذا خوردنت، درست کردن، چه جایی که میری، چه وسیله‌ای که داری. صرفا شعاری بود، من منظورم تو زندگی واقعی بود. یعنی مثلا شما میخوای، میگم یه ماشین هم که میخوای بخری الان این روزا با وضع اوکی مملکت، حداقل کف کف با کاری که من تو زندگیم کردم، کف کف برای من 3 سال طول کشید. کف کفش دیگه 3 سال طول کشید. اگر ذهنیت الانمو داشتم که بالاخره همش عادت تجربه شده، ولی خب اگه ذهنیت الانمو داشتم این 3 ساله شاید 3 سال زودتر بود، یا شاید حتی موقع 2 سال. نمیشه گفت، چون بالاخره راهایی که رفتی شده خودش یه تجربه‌ای که بخوای مثلا خونت رو به دست بیاری زودتر به دست میاری. خیلی هم عالی. ممنون از وقتی که گذاشتید. امیدوارم همیشه موفق باشید. اشتباه همه در زندگی میکنن، نه که همه نمیکنن. من میشه نکنه آدم. خب مثلا چیکار کنن؟ مثلا بعضیا یه اشتباه میکنن یا دیگه کلا روحیه‌شون میره. بدی نکردی. آدم یه کوچکتر اینجوری میکنه. دیگه تا حالا زنده هستیم کاری نکردیم شکر. به نظرتون مثلا یه جوونی یه اشتباهی بکنه بعد جبرانش چجوریه؟ بعضی اشتباه اصلا جبران ناپذیره، بعضی موقع خودش بدونه چی کار بکنه. ما میشه بهش بگم انشالله همه جوونا سلامت باشن، اشتباه نمیکنن. همه جوونا قد خوبن. که تو چرا او اشتباهی کردی، کار درستی نبودی، مثلا این راه میرفتی بهتر برات بهتر. درسته؟ تلافی کنه. پس اشتباه میکرد، وقت هست برای جبران. خیلی هم عالی. ممنون از شما. زنده باشید. شما جوونا سلامت باشین.